من و جمال عقد کردیم. تا وقتی هم که نبینمش و ازش طلاق نگیرم چطور میتونم دوباره ازدواج کنم؟ انقدر از خودت بهانه در نیار. ازدواج که خاله بازی نیست. دارم راستشو میگم. نشونم بده عقد نامت کو. اون پیش جماله. بعد جمال؟ اون کجاست؟ تو رو عقد کرده و ولت کرده و فرار کرده؟ خاله جون اون نیوشا وقتی حرف بزن که ازت بخوام چیزی بگی. این فعلا داره داستان میبافه.